سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. از اونجایی که آموزش بوک خیلی پرطرفداره براتون یه ویدیوی دیگه آماده کردم. به یک روش جدید میخوام براتون بوک رو بزنم. امیدوارم که ببینید و خوشتون بیاد. خب شروع میکنیم. از قسمت پشت سر به صورت عمودی به طرف بالا تقسیم بندی میکنیم، گیره‌های کلاسیک میزنیم. از قسمت بغل گوش هم مو رو تقسیم میکنیم، گیره میزنیم و یه پروتز میذاریم و حالا شروع میکنیم روی اون پروتز موها رو از بغل سر به صورت چپ و راستی میچینیم. بچه ها ممنون میشم کانال من سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش هم حتما بزنید تا از ویدیوهای بعدی من با خبر بشید. کناره های سر در هر دو طرف به 3 دسته تقسیم میشه و باید وقتی که میخواد هر لایه از این 3 قسمت رو فیکس کنید با لایه بالایی فاصله داشته باشه. قسمت بالای سر رو شروع میکنیم، شونه کشی میکنیم، از شاین استفاده میکنیم، ضد وز میزنیم و شونه کشی میکنیم تا اون موهای وز روی مو ما از بین بره و با یک گیره حرفه‌ای اون رو فعلا فیکس میکنیم به صورت موقت تا از روی اون یک مقدار لایه های خطی در بیاریم تا بالای سر ما خیلی خوشگل‌تر نشون داده بشه.
میبینید برای اینکه بخوایم خطی در بیاریم باید از پایین ترین قسمت مو یعنی از ریشه مو رو به سمت بیرون بکشیم و بعد با شونه چنگالی موهای خورده اون رو شونه کنیم و سریع از یک فیکساتور قوی استفاده کنیم و اون رو تو حالتی که دلتون میخواد فیکس کنید.
خب اون لایه هایی رو که از قبل فیکس کرده بودیم مقداری ازش اضافه مونده بود. حالا میایم اونا رو به صورت چپ و راستی میایم زیر همدیگه فیکسشون میکنیم. برای این کارم اول باید هر لایه رو که برمیدارید داخلش رو پوش بدید. فیکساتور بزنید که اون پوشتون دوام داشته باشه و وزگیر هم بزنید تا وزای روش بره. لایه هایی رو که برمیدارید میتونید زیرش رو پایه بزنید با گیره های حرفه‌ای که اون چیدمانتون قشنگتر و برجسته باشه.
شده باشه. با لایک و کامنتاتون به من انرژی بدید، از من حمایت کنید، چنلمو سابسکرایب کنید. ممنونم ازتون که تا انتهای ویدیو با من بودید. خدا نگهدار.